گلم بهار قشنگم سلام، خوبی عزیز؟ 1-2 ساعت دیگر حلول نوروز است. اگرچه بی تو برایم بهار و غیر بهار، شبیه فصل زمستان، شبیه هر روز است. نشستم که برایت دعا بخوانم عزیز، دوباره پای همین 7 سین هر سالی. چه استقامت تلخی است روی کاغذ خیس، بخواهی هی بنویسی که سخت خوشحالی. چقدر جای تو خالی است پای سفره، ببین چه 7 سین قشنگی به خاطرت چیده است. چه سبزه‌ای به امید تو سبز کرده دلم، ببین که جز تو به روی کسی نخندیده است. ببین به چه روزی نشسته بی تو دلم، کجاست عیدی دستان پرسخاوت تو؟ چرا نمی رسد امروز پس به دادم عزیز، نگاه های قشنگ و پر از نجابت تو؟ ببخش این دم عیدی هر آنچه می گویم تمام بابت این انتظار طولانی است. خدا نکرده نبینم دلت بگیرد عزیز، منم که سهمم از این ماجرا پریشانی است. کنار سبزه و قرآن و تنگ ماهی و آب، منم و عکس قشنگت که روبروی من است. منم و مثل همیشه همان 2 چشم نجیب که تک مخاطب 1 عمر گفتگوی من است. دوباره مثل همیشه به رسم هر سالی، تکاندم همه جا را برای آمدنت. غبار پنجره ها را گرفتم که شبی میان خانه بپیچد صدای در زدنت. فدای عکس قشنگت بگو که با چه زبان بگویم این دل ساده برای تو تنگ است. بگو چگونه بگویم که بی تو پای دلم برای گفتن حتی 2 بیت هم لنگ است. چقدر حوصله دارد دلم که باز از تو هنوز هم به خیالش که میرسد خبری، نشانه‌ای گل سرخی، پیام ناچیزی، 2 خط نامه گنگی، سلام مختصری. اگرچه مثل همیشه تمام این همه سال عزیز پیش خودم اشتباه می کردم، اگرچه شب به شب از تو 1000 برگ سپید به عشق این که بیایی سیاه می کردم، اگرچه باز نوشتم گلم ملالی نیست میان وسعت دردی که یادگار تو بود، نبوده ای که ببینی چطور این همه سال 2 چشم ساده غمگین در انتظار تو بود. تو فکر عید خودت باش، جای ما را هم کنار سفره عیدت عزیز خالی کن. برو و قصه عشق مرا دهان به دهان دوباره زمزمه در گوش این اهالی کن. به فکر آنچه که بر من گذشت ساده نباش، فقط به من بنویس این بهار خوشحالی. بگو که حال نگاهت هنوز هم خوب است، بگو که عید قشنگی است عید امسالی. در انتها گل خوبم فقط مواظب باش که چشمهای قشنگت غریبه تر نشوند. بیا که مثل همیشه 2 چشم ساده خیس دوباره گوش به زنگ صدای در نشوند. گلم بهار قشنگم برو، خدا حافظ. همین 1-2 دقیقه حلول نوروز است. اگرچه بی تو برایم بهار و غیر بهار، شبیه فصل زمستان، شبیه هر روز است.